سال 43 دیپلم گرفتم. بعد اومدیم هنرکده هنرهای تزیینی. اون موقع هنرکده بود اسمش. طبق معمول کنکوری که بود اهمیت به چیز ندادم، به دروس نظری ندادم، نمیدونم از این چیزایی که معلومات عمومی فلان اینا ندادم، فقط عملی رو من کار کردم که اونجا ما اول شدیم ما کنکور و اومدیم و شروع کردیم. خب طبق معمول برنامه ذریع فشرده‌تر شد، من باید کار بیشتری میکردم بیرون، شروع کردم بیرون کار کردن، انواع کارهای مختلف میکردم دیگه، از نمیدونم مجسمه گرفته، نمیدونم فرسک و فلان، نه هر چی پیش می اومد کارو میگرفتم انجام میدادم. با بچه‌هایی که آتلیه داشتن با اونا همکاری میکردم. تالار ایران 2 نفر مونده بودن، آقای جودت و آقای پاکباز. توی هنرستان بهرام روحانی منو معرفی کرد به اصطلاح به آقای پاکباز و آقای جودت اینا که نمایشگاهی قرار شد که از بچهای هنرستان ترتیب بدن تالار. توی جلسات اونجا گفتن که یه گروهی جمع شدن و فلان، کم کم بچه‌ها که گفتم آقای شلاپور بود و فرشید ملکی اینا بودن و اینا می اومدن و کم کم یه گروهی توی تالار به عنوان اعضای گروه تشکیل شد که ما یه نمایشگاهی اونجا گذاشتیم که اولین نمایشگاه ابستره من بود به اصطلاح در اونجا. من آتلیه خیلی کم فکرشو بودم که خودم داشته باشم، چون وقتشم نمی کردم که آتلیه برم اونجا کار کنم. سعی می کردم از ساعتایی که تو تالار به اصطلاح نمایشگاه نبود اونجا برم کار کنم به اصطلاح، چون گالری روبروی دانشگاه بود دیگه. هر کسی که از دانشگاه می اومد بیرون مستقیم روبروش وقتی تابلو رو میدید می اومد تو. بعد جدی‌تر شد این برنامه. من برای اینکه امرار معاش از زندگی منو خواستن که من برم وزارت فرهنگ و هنر در قسمت گرافیک. آقای بریرانی بودن که من رفتم اونجا برای این جشن و فلان اینا پوسترهای اینا رو بسازم. یه سری کارهای دیگه در این زمینه باز اونجا انجام دادم. صبح اونجا بودم، ساعت 2 میومدم فروشگاه فردوسی، اونجا کار میکردم به اصطلاح تزیین مثل دکوراسیون اونجا برای ویترینا و تزیین ویترین فروشگاه فلان اینا. بعد ساعت 4:30 میومدم آتلیه سازمان گرافیک. سازمان گرافیک رو آقای جودت و آقای پاکباز بودن. تا ساعت 9 شب یا 10 شب میموندم اونجا به اصطلاح کار میکردم. دانشکده دیگه فرصت نمیشد برم و این متاسفانه تأخیر میافتاد دیگه برنامه دانشکده. تازه رشته گرافیک رو چیز کردن، اون انتخاب کردم که آقای کاظمی بود، آقای کاتوزیان ایشون بود که من متاسفانه یه جلسه فقط کاتوزیان رو دیدم، کاظمی رو ندیدم مثلا. ولی یه جوری ما بالاخره این برنامه رو
حالا خودم هم نمیدونم چجوری گذروندیم. مثلا می اومدم بیرون کار میکردم، میبردم اونجا میذاشتم مثلا تو جوجمان اینا. من سال 48 رفتم مدرکو یه جوری گرفتم که خودم برم سربازی که بتونم از سربازی رو انجام بدیم. طبق معمول یه گذر خارج از کشور بکنیم ببینیم چیه. رفتیم شیراز به اصطلاح، اونجا خدمت اونجا بود. اونجا خوشبختانه یه خونه‌ای که اجاره کرده بودیم خیابون معلم بود، روبروی مدرسه عشایری بود، بغلش هم دوباره مدرسه دختران عشایری. فوق‌العاده بود. یعنی وقتی می اومدم بیرون وای میسادم، این دخترایی که عشایری با لباسایی که می اومدن، با لباسای رنگین و اینا، با هم وقتی راه میرفتن شما احساس میکردی اینا راه میرن ولی درست مثل که تو هوا راه میرن. لباسا تا پایین کفش دیده نمیشه و رنگی، واقعا اونقدر رنگای متنوع و زنده فلان اینا. یعنی الان گفتم من اینقدر رنگ تو کارام واقعا میبینین فقط تحت تاثیر اونه. خلاصی خدمت ما اونجا گذروندم. من 2 سال در واقع فقط مطالعه کردم. مطالعه‌ام یه جوری بود که کسی ندونه اونجا، چون شرایط خاصی بود. صحبت‌هایی که اونجا میشد بیشتر هویت ملی مطرح بود، هویت هنر ایران، هنر مدرن ایران مطرح بود که آیا نقش یه هنرمند چیه. خب ما در دوره‌های مختلف تحت تاثیر جو غرب بودیم. دگرگونی هایی که در اونجا به وجود می اومد در زمینه هنر، خب اینا به ما میرسید، ما سعی میکردیم خودمون رو تطبیق بدیم با اونا، چون میگفتیم که خب نبایستی مسائل برگشت به گذشته و به سنت و فلان اینا. ولی من به خودم واقعا این چیزو کردم که بس دیگه، چون ما به اصطلاح یه مقدارم آدم خونه خودش بشکافه ببینه چیه. یعنی واقعا همه اینو بذاریم کنار، اصلا نقاشی و فلان اینا، اصلا ببینیم که اصلا ما خودمون چی هستیم. ما که هیچی، من نوعی چی هستم، وظیفه من چیه. وقتی سربازی برگشتم سال 50-51 نمایشگاه ها شروع کردم کار کردن. نمایشگاه فردی دادم و انفرادی دادم تو گالری سیحون اینا. خیلی فعال بودم. یه روز وقتی اومدم تهران، تمام اونایی که داشتم مونده بود همه اینا رو چیدم گذاشتم که پهلو هم. شروع کردم یکی که اینا رو نگاه کردن، دوره ها رو نگاه کردن اینا که من چی کار کردم. این دوره اینا با همه اینا وقتی نگاه کردم دیدم که من یک نقاش ایرانی هستم. پس وظیفه من تو این کشور و اجتماع چیه؟ چه باید کرد؟ اولویت اول این بود که ما یه مقدار برگردیم، اشکال نداره، به سنت‌های خودمون، چون ما اسیر سنت‌های خودمون هستیم. هر کاری بکنیم ما نمیتونیم از این فرار کنیم. اگه فرار کنیم دروغ گفتیم. یعنی پس باید چیه؟ یه مقدار به فرهنگ خودمون به اصطلاح توجه بکنیم، چون زمینش هم قبلا بوده. در هنرستان که بودم هر هفته یک بار موزه ها رو
برنامه داشتیم میرفتیم تو موزه ها کار میکردیم، طراحی میکردیم فلان اینا. ولی با زمان، یعنی اینو سعی کنم که با زمان آداپته بودم، امروزی تر بکنم، نه اینکه به اصطلاح لباس امروزی بپوشونم، نه، اصیل بودنشو بهش بدم، اصالت خودشو بدم. حتی یه مروری هم به هنر به اصطلاح چین و ژاپنی اینا کردم، هند کردم، چون در هندم مینیاتور ایران در اونجا نفوذ داشته و اونجا هم کار کردن. تداخل فرهنگا وجود داره. همینطوری که ما الان میخوایم تداخل فرهنگ غرب رو بیاریم برای خودمون، اول باید شرق رو ما بشناسیم، بدونیم که تو شرق چیه، این تداخل قبلا بوده در شرق، ببینیم چیه. و این کار من شروع کردم. ماتریالم سیمان بود ولی با یک رنگ بیشتر نبود و این رنگ، با این یک رنگ من فضاهای پری نبود که مثل هنر غرب که تمام فضا رو من سعی کنم چیه با فرما با اشکال پرش کنم. سعی کردم چیه همون اصالت ایرانی و اصالت شرقی رو حفظ کنم. یعنی یک بخشو من میگرفتم در یک قسمتی از کار اونجا رو به اصطلاح پرکار میکردم، بقیه فضای باز بود، فضای خالی بود. من درست مثل فضای نقاشی های ژاپنی و فضای نقاشی های چینی بودش.